نیت ها رو خالص کنید برای خدا و دور از حواجز نفسانی و دور از انگیزه های گوناگون تا انشالله مورد قبول پروردگار قرار بگیره و مأجور باشید پیش خدای متعال. و این حرکت قرآنی در کشور ما بایستی ادامه پیدا کنه. ما از قرآن دوریم، ما از قرآن بیگانه ایم، ما با مفاهیم قرآن ناآشناییم. باید کاری کنیم، اونقدر تلاش کنیم که مفاهیم قرآنی جزو مفاهیم رایج و گفتمانهای عمومی ملت‌های مسلمان و کشورهای ما قرار بگیره. من در این مورد انشاءالله در یه فرصتی صحبت خواهم کرد. اونچه که اینجا عرض میکنم، ما معارفی در قرآن داریم، مفاهیمی در قرآن داریم که این مفاهیم حقیقتاً سازنده زندگی مقتدرانه و عزتمندانه امت اسلامی است. حقیقتاً مایه نجات امت اسلامی از گرفتاری هاست. اینا رو در قرآن این مفاهیم رو داریم. برای اینکه این مفاهیم عمل بشود، مورد عمل قرار بگیرد و تحقق پیدا کند، اول باید این مفاهیم رو جزو بیانات افکار جامعه اسلامی قرار داد. کاری کرد که جامعه اسلامی این مفاهیم براش قطعی و روشن بشود که هیچ چیزی جلو او رو نتوانه بگیره. ما در این مرحله هنوز گرفتاریم، ما در این مرحله هنوز مشکل داریم. کاری باید بکنیم که این مفاهیم در جامعه اسلامی تبدیل بشود به مسلمات فکری، به رایج‌ترین افکار مشترک بین همه قشرهای مردم. این کاری است که باید در زمینه قرآن انجام بگیرد. این جلسات و این نشستنها و این تلاوتها و این حفظها که همه اینها لازم است و حسن است، مقدمه اون فهم عمومی و درک عمومی است.